بابا خبر بهتری نه؟ تا داره بزنم سرتت نه بابا بس درمان بابا نکورم مامانی بابایی چیزه؟ نه میره نخو میخوام وسیله برو جونه بره تا سرای
ها این خواهد میتونه خود ببرم حالا هوا همونه و زبالت و نزیام هم بدین خود تا این کنیم اسمش چنه یه پا وسیله بسونیم حالا انشالله یه سری برم نه چون اگه بیایمونمون نه باشه چی امه چی شده باشه زنگ بزن قربونت خودم چی شده امه مامانی اگه آبو باز کنیم خیس میشی برای همین نمیشه بازش کنیم بیا تا امه اینو برداره مامانی مامان جان کجاست مامان جان کجاست هنی پیتزاست نندازش مامانی خوبه؟ دیدی رمکو همین از رات زنگ گو حالا خمین داریم نبی بگم خمر اگه بهشون گو خمر رمکو بس گم طور نیستم بیا نمان مده نیرم حالا تا یه هفته دیرم نه؟ خب این رو با ما کسی ببرم جونم بوس بده درد تو بزنیم سرمون خداحافظ سلام نمی دلم ماما بشین پایین بشین نگاه این ماشین خوبه دیدی؟ کلا رسیدن همه هم رختمه یعنی از 2 روز یه سر هجام کامل کم بیام ای خدا رو شده پیله دوی مساف نه باش شسته بکن جونم ماما زنگ زدم گفتم میخوان بیان حالا ببینیم کی میرسن دخترم تا بریم مامان تا اینجا رو تمیز نکردم نه یکم کار دارم باش بگو کی سلام امه بداخل بهت گفت جود؟ آره؟ تا بریم پیشش سلام خیلیتونم باقتون آورده دست در نکنه ممنون تشکر خوبی مرسی ازم بر داخل قربونه برن داخل برن دلش داری؟ خبر شده؟ خوبی؟ قربونه میشه دیم؟ ها قربونه قربونه ده سلام قربونه خوشحالم که ما گوییم امروز منونی بازیه گیم بیام یه رو بشینیم دور منونی چوبی صابونه که بونه این کرده بی کلا مثل جمع کنیم الان 2 روز فقط یه سره تمیز کنم آشپزخونه کم هم رفته بخاطر که هیچ نمیشه کم هم رفته بخشی بیا بشین چه خبر بالا بیا سلام چه خبر چی کنی؟ قربون سلامت بوی عزیز قربون چه خبر چی کنی؟ قربونه خیلی کنه چی کنه؟ رب سرا بیا یه خبر خوشی اندارم چه؟ عکس فیلمت لیلای سیام خبر خوشی انداری دارم زینه چه؟ امی او سری لیلا میبی همی رو بعد یکم حرف زدیم بعد ببونه که ایدی طلاقش به اکسپریمنت کامل زبوشی کنیم دوره که به قرآن دوره کنی با خدا وای مرسی ممنون دست در نکنه دنی تری هیچ کاری وای دست در نکنه وای مرسی بدر بیشم لطف کردی اصلا فکر نیکنم همجور آقای نه اصلا اینا خدا خوش جورش که ببینم دست در نکنه بدر بیشم وای اصلا خیلی خوشحالم که این موقع خیلی سلامت بی عزیز وای بالاخره به شرش راه تو بیام ایدی هم خدا به نظر دانشگاه حامله بدونی نبی درو گویه بی قد میبی میره با گویه بی شستی که هم بیمار روزه گویه بی قلب بچم تشکیل نو بی سردش خوام بکنم ولی بگم حتما ده حامله نیست که تو اندر کسی که این بوی طوری نه تو اگه اصلا از همون اول چند من اصلا شمارش نیومه حالا خدا کنه سایش سرمون کنه ولی انشالله
Sen zine lishi برشته ببینیم من چی رو بخورم چی خواهم قربونه خدا تمام وسیله جمع بکنم به طبیعت کمکت بیا خاطی چه خبر؟ ستایش از چه نامونی؟ گویا؟ آه ایایی فعلا واسه کنم مامان؟ خب بس یه آفرین بیا اشکال نداره گم دور هم بوییم پس چه زحمت کشی اینقدر وسیله آوردیم چه زحمت؟ آماتلا؟ بیا بینام چی؟ الو امه سلام خوبی انسان قربون سلامت بی ممنون تشکر سلامت بی مرسی الحمدلله شکر قربونت خدا رو شکر شما چطورین خوبی؟ قربون سلامت بی ممنون خدا رو شکر خوبه مرسی چی؟ مگه چند بار باید با تولد بگیریم مامان؟ ها؟ نه میگن چند بار مگه باید برای تولد بگیریم؟ 3 تا؟ ای قربونت برم میخواییم ما اینجوری بذاریم بگو خب وسیله رو درست بکنیم اینا رو تو خوشحال شدی عمه زینب اومد پیشه؟ خیلی اکن؟ این خطرناکی مامان دورت بگم جوجه تو خیلی جوجه ای؟ نه یکم جوجه ای؟ آره خب پس حالا خالی کنیم اینجا برو ببین چی کار داره تا بریم پرنسسو ببینم ایگان پس ستای شمه حالا تازگیه با یکی آشنا بودیه ستای آدوه اونی تو جریانا داره ستایش نه به قرآن مامان من بازی میگم به چه درس داره خب بسرا میگذی یکم بس داریم مامان رو فعلا اجازه بخش نده بیایی و سر رو واقعا؟ آدوه چیزی تر هم بگویم فعلا خواهی این نیست چیز جدی نبی خب گناه داره نیو بخو ایگان بچنه تونی خیلی خیلی صحبت کنی؟ ها نیو بخو بچنه حالا آقا آقا مایی واقعا خیلی هم داره سخت بشی که به خیلی ازیاد چی کنن حالا مایی در حال بچه هم خواهد ها ایدونو ولی خود دلیل نمیتونی مثلا خیلی هم کنش من تو قشه بوانده خب قصد دارم جدیه قصدش جدیه کن خب خانواده من قصد داره فعلا خب مامان بابام لازم نبود و نیستش زیه خب پس چه ستایش بنده خدا داره حالا خیلی که باید ستایش داخل اون بشه درس بخونه شیم نکنه مو فکر کردم کاراکو مثلا همین چی نخواش حالا که با خانواده و مجلو درست آقا آدم باید درس بخونه ولی مثلا وقتی اگر دلش باش و مکتریم حرفی بزنیم مکتریم میگیم نه حالا کن زنگ زنم با آجی خیرم اینو من اجازه ده بیارش حالا تو بله باش صحبت میکنی حالا شما گناه هم داره با بچهه عادیه به برحال با بچه بچهش کنه کنه با عاشقی کنه ایگو یا ای اتفاق نبا بیرسه حالا که بحثا من ده چاره دم داریم ناخون جوون نبیم آخون اصلا ایشکنه نوشتی من همه این اتفاق هستیشون رو بسته همه در دوران خوشون عاشقی و بوین حالا تا دیدای کارش کنیم یه جوری تو زنگ خیره بزن خب این خیره لش بیایی حالا انشالله که چون دونی خیره زلش ریگو البته ستایش خب مثلا تیکی آیه بلی کنی که او نه خدا ستایش خوش مشاله عقل زیاده که مثلا عقل این بی خواهی با کار فرار کنه برن همین که این حرف نزده یعنی خوش ستایش هم فرم روزمه با همون صحبت کنم من خدا باید صحبت کنم دیگه چه؟ هم میگو به نظر من شرایط کار خیلی خوبه خب به نظر من نباید زیاد تحتش بگیرم با بلش شی کنه برم در کنارش دستش هم بکن باید ببینیم من اون خانواده چطوره بعضی ها هستن اول زندگی ولی البته هم یو خیره هم نگو ایگو ما میترم بهمش مثلا به هر کسی را ایدونی نونو چه؟ به خانواده چطورن آخه منونی بعضی ها اولش ادرانگان ها کار نوریم بل
درس شروع کنی مثلا اون که شیر کنی یا نه تا حق ناری مثلا برای درس بخونی ها خیر باید اینطوری هم حق و آجی خیره بدی اینطور نیست که مثلا بگیم ها اینطوری امیدوارم که درست و همه چیشون گناه داره آش آوردین؟ حتما یه آشی هم خیره بود بسید بیاریم دیگه شرمندم که این رو خدا انگاه حامله حوثی کنی دستتون در میکنه نظر کسونه پاتی؟ الان به عنوان یه دو علاقه با واسه فرق کنن علاقه دارم درس خوندن علاقه داری 50 سال پشت کنکوری؟ 50 سال کوری بید یه 2 ساله کنکوری ده من امسال شنفتم اشتباهی پیر رخی حساب یک یایم سیتی چی نزده ها؟ آزان برسد یا گوله زین نیتو انده پزشکی نیاوردی راحت چقدر ناراحت و بیاستی لا در آینده قرار پزشک رو ایشالله خب ای گویی علاش ستایش علایش فرق میکنه یکم هم هیجانات مجموعش و شخصی اون تا خوش تجربه بکنه حالا مامان بابا میتونه لااقل اجازه بدن که مثلا نامزد کنه یا عقد کنه هم رفت آمد بکنن خوش حالا عقد خب نه چون زیه مثلا حالا نامزد بکنن هم بیان همیشه با هم آشنا و با هم خیلی خوبه که دقیقا بنابراین اخلاقیاتش برام خوبه یا نه حالا بعد دوست تصمیم بگیرن راحتی رو تصمیم خیلی با مامان بابا اشتباه کنم ولی خب میتونم حتمش رو فاتی میزنت خراب بیه ببرد یعنی پیا خب رگای تو همین که تو پشت ستایشی خوش خوبه باید بیشتر باید صحبت کنیم اش بگی که مثلا یه رعته یه چرته که مثلا یه وقت خدایی نکرده یه تصمیم اشتباهی نگیره به زندگیش راهنماییش میکنم حالا بالاخره نظر خوشه دیگه زندگی خوشه نمیگم ازش تصمیم بگیریم ما خیلی پیشنهادش بدیم ولی خب میتونیم تصمیم بگیریم نه خیلی نه نونم به نظرت بیا ماما به نظرت آجی خیره قبول کنه ما برم برم ستایش هم؟ کار باید ناره خب بهتره بله حالا باش صابرم میرم من نشه بیام یه غذایی سی ایدی درست کنم باشه تو مثلا تولیدی بابا هر تماس کنم با آجی خیره دوام نمیدی میگه میگم هر چی تماس گیرم با دوست داره جواب ندا میگم حضوری بابره یعنی خون برن بابا حضوری بده ها فاطمه بیا رو بگم فعلا جواب نمیدید حضوری بده هم بهتره بدونی در بابا ستایش ایرو بود دوست ما مثلا اورو بود من نظر کنم با چی کنم من نظر ما حضوری بده ای تو که مثلا یه پیغام تصفان بفرستیم بگیم بیو یا چی یا مثلا خب بیاره میره ولی اگر چه بوه مثلا خود بره حضوری راحت‌تر و بهتری بده مثلا بیاره حالا یه وسیله آماده کنم فقط این رو دلم درست کنم گم شاید بیاتمون بخوره مثلا برم میکنم میشه بعد بیارم فعلا خب غذا ایدین درست ایوان یه کاسه دارم میری؟ کاسه؟ نه ایگم فاتی مو ایران بدین ستایش دارم ایران بدین ستایش نه من اجازه ایده بیام نه حالا یه جوری مشغولی که بچم نیاره و البته این حضوری هم دوره داره نه حتما برم خدا قربونه تو سلام مامان تو دیلا چی بخونیم نکن سی چه باید سیش گویی نه چی گویی حال نمونم نبا کابه نبودش بیا عرده دشته بوش بیا خوده ای چی میگو ولی این خیلی نکشناسان دونم دین داست چی بخونیم خطی بود حالا اگه کی بهتون ببرین سیش بود کاش نیگویم را دنبال ستایش حالا باید برگوره ترسم الان بارش رو یه درد سر جدید
ترگو که اصلا ما چی نگوییم بنوریم خوشگل فهمیست یه نگه باید این کار بکنیم بگن نه اردیم اومی زنگ نزه وقتم خود خیلی کار ناره ولی اردیم زنگ وقتم خود زه بودم که ده خیره جلش نبود انده خیره خینینه بدبخت ممکنه بگن دلم خواستم بگم مش نگیم یه دفعه که دست گویی ده نووبی چارش کنید ده من نووبی سلام ستایش چطوری؟ خوبی؟ فقط ما تازه گوییم این خواهد کنه خیره هیچی نگویم نه هیچی نگو فقط درونه این باید صحبت کنیم یکم سر عقل بیا گام باید حالا باید صحبت کنیم بریم من جریان کنه شوبی خب بازم تا میرونه که جور روزی هم خیلی نام متاقشه کسی کرده جور روی هم او رو بزنم دست در نکنه دستم تو زحمت اون بشیریم به تکوری با کن دست در نکنه ناراحت شده دست درومه که با ستای صحبت کنیم بیشتر خواستم نام از زبان خود بشم مثلا جریان چی بیاد مثلا آدمی نبی که تو بخواه یک کرین وارد زندگی کنی یک کریومه بی مثلا خواستگاریم اصلا نخواستم جواب مثبت بدم مثلا به فکر درس خوندن از شعرم بیام مثلا مامانینی یکم رفتار این نشون داد من همسر لجبازی بشتم بگم تا جواب مثبت کرد خوب بیام بگم دوستش دارم میتونم تو خنیا بس لج بازی خانوادت بی آینده خود خراب کنی ما یقول حواس عقل داشته حالا از این بعد قبل اینکه خیر تصمیمی بگیره قشنگ خوب بکو 2 تا 4 تا کو اصلا نهایتش خیر و مثلا یه روز باید تجاری کنن 2 روز باید بحثی کنن 3 روز باید بحثی کنن ولی تو آینده کسی که خراب پشت کنی. تو خانواده هم الان پشت کنکوریه خیلی کنکور بی الان بخوای با این مسائل خودت درگیر کنی در کنکور چی هم میتونی قشنگ یه سال یه رو دوباره هدیه یا اون تحصیلات خودت نابودی کنی کامل ایما اشتباهی لکیم تو ده اشتباه نه خب اینجوری ستایش میشه کردم تو خود کاره خیلی ولی حالا که درگی از سر لجبوزی و لجبوزی زندگی آدم خوش نابودی او بود نه تنها تنی تری دست عبرت به مامان بابی بلکه زندگی نابودی او بود هم جای سیر گذشت و که دوباره ادامه بین نوری از نظر کار نکن یک تا به یکی حس نوشی 2 و یکی و خانواده‌اش مثلا مطمئن نباشه دقیقاً 3 یکی وضعیت مالیشه به سنجی 4 اخلاقشه به سنجی 5 یکی بدونی دوست داشته و خیلی مهمه ولی یکی بخواه به سر لج هر کس رو زندگی روی اصلا درست نیست حالا خودی هر کار اصلا کارم سریناره یعنی اصلا شناسترش دوری شناسیش یا نه یا همین تو حقوق هم همین تو نه از طریق خانواده شما خیره نبیوریم با خیره صحبتی بکنیم بناریم نه ایدونی که حداقل ما هم به لجبوزی درای این هم نه ایدونی چنه الان که حرف ستایش شنفتان ستایش درای کنم به لجبوزی کاری کنم یعنی الان بخواب مامانش بدرای به مامانش بگه ها میخوامش الان مثلا با خودمون راحت میگی که نه من میخوامش من فقط سر لجبوزی با مامانم کاری کردم درسته ستایش به نظر ما ستایش خوش باید از سر لجبوزی بیا پایین خب با مامانش صحبت کنه بگم مامان ما ناراحت و بیام رفتارتون آخه مثلا راجب ما چه فکری کردین که مثلا قبل از اینکه بیای و ما بپرسی چه اتفاقی واسه مون زندانی کردی درسته خاطر هم یه بی فقط خب به نظر ما باید واجب خیره صحبت کنیم که رفتارش کم مناسب نبی بس همین ستایش میستنی که باید باش رفیق و بعدش هم تو هم باید ستایش احترام پدر مادرت داشته باشی هیچ وقت پدر مادر بدخواه ما نیست یعنی هر جا که ما بریم و بیایم آخر پدر مادر کسیمونه مونه رفیق سرکویی زنه فامیل سرکویی زنه زینب من فاطمه رفیق سرکویی زنه فامیل سرکویی زنه دستی بگم همسر سرکویی زنه اون کسی که سرکویی زنه عیبتونه پوشونه مامان تو باباته یعنی کلا باید خیلی بهشون هم عشق بورزی هم باید عشق به حالا سی خاطر یه اشتباه کوچولویی که اونی کرده نباید ما زندگی خودمون رو خراب کنیم حالا ما رو خیره نمو بردیم باش صحبت کنیم تو نداری دوباره جلو خیره هی بگوی نه این خامش چون ببین الان وسطمون کلا ما قیافتی که دیوم موسیقی ما مثلا دیوم مثلا انگار بی خیال کار خوبی فقط سر لجبوزی مثلا لجبوزی خوب نیست هم یه کاری انجام بده
نخواستم حالا راضی هست با خیر ما صحبت کنیم؟ به کوتاهی؟ خاطر یعنی جلسه با خیره بنخود یا برتش یا بیارشونتون خود بشی یه طوری بهش بگو که یه هم به قرور مثلا یه سنیه بچه‌یه نباید فعلا باش لجلت بازی کنیم من طب نرم چیه باش تمام رای چوی درست کنم برای قولینه نه هرچی سیاره ما داره میده به بشر به نظرتون کی بره؟ استقلال عوابی تیم آقا 8 سال نداره خیلی هم خوبه 8 سال نداره عروس آسیایی چه همه بود آوردیم تو تای برسیم مناش ما همه ده هم هر کیا میکنیم هر ما کنیم به قبول ستایش بهتر حرف بزنه بنده خواهم من اینکه چه دا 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 آقا ما داریم اصلا شما میمشی صوبیاتمون این قصد اون اجرازه ولی یه چه نزمون داریم یا برده یاره تا پرچ وای یه قرار استقلالی هم پرسپولیسی پرسپولیس خیلی با منه با من میگه من بچه‌ها با این ترکیب پدرای استقلال همه با هم میرن حالا نه استقلالی بزن قرار پدرای استقلال وای ولی واقعا خیلی استرس دارم ببینم چی بود آخرش به نظر تو چی بود؟ پیام 2-1 پرسپولیس 2-1 تو چی بود؟ به نظر من 2-1 پرسپولیسی بره حالا خب نره پرسپولیس 2-1 بره علی برو بی ما هم گل بزنه انشالله یعنی مثلا هیجان دارم اگر آقا یه چی اگر استقلال با خب یه جانشاب اونه ما بخوریم اگرم پرسپولیس بود تو باید یه پارچ اون یه جا سر میکشی قبوله؟ تو چطوری بطری بدبخت بار؟ نیما پرسپولیسی آقا 8 سالی نبرده امسال هم میبرم آقا باش یه لیوانو سر کشت یه لیوان باش تا دست جمعی یه جانی شده نیما همه یه جان میشا بخوریم تو خود تراوات شو بچه نگاه حتی دارم خیلی ترجیب هم معلوم و پرسپولیس بهتره مامان میایه همه سلا رو کن آمان همه چیز پرسپولیس تلویزیون آنسل کن اگه تلویزیون چرا دیم؟ یا توی دهی؟ خاک مستره ترکیب سکا واقعا چی ترکیب نازنی تیگی کی بره؟ به نظر پرسپولیس دفاع چپ و میلاد محمدی و راسون گودرزیمون و تو آره وکیلی اصلا پرسپولیس کورو استقلال کورو و با حد داره میرگی به تک موفق میلاد رو نمودتون نومنه همه نظر آقایدی با کیه؟ ایزی با پرسپولیس حالا پوش هستی نواسته کارخونه تو کشی به پرسپولیس با بخوریم فعلا یا علی بگو امام سعید دوباره خلق و پا کن دوباره هفتا میخوری باز بازنده پرسپولیس دیدی ما که هیچ کاری نترسیم از این پرسپولیس تو 9 ساله و بی 9 سال نترسیم مهم اینه که بازی ما بهش ها بهتر بی 9 سال پرسپولیس همون سال هی بزنین مثل علی چرا ولی نیسته خدای بخیر حسابش کنی استقلال خیلی حمله که ما حمله کرده خدا سالی‌های خودنمایی که خدای امسال شروع دیگه از انسانی ما قهرمانی بود به چنگار سوال داری یا؟ آها من صدای درزه کیه؟ خوبی از خیلی چی داری؟ سلامتی؟ بشو قربونه سلامت خوی چه خبر جات خالی؟ بفرم چی کنی؟ سلام خوبی؟ چی کنی؟ دائما اصلا تا لسر بوزی اجازه کنی بطن بوزیلیش بی پرسپولیس گل نسی ده خورده امیر زرمو بس این تخته چی ریم بوره نه من سوزیگون میبه برشت یه چون وقت مونه نه نه باشی گفتم میبره خود تنده باید زینب ستایش از صبح تا یا استقلال هم بوده تیم چی با استقلالی به مرده ایشا هفته نخریم میخواه به این کاری بخونی خب پتی کوری بری چه چادر تنی دروری دا
وما هم يروح نعم زوری هم خوبی از ستایش آورده نه؟ وانا حسیت من عايش بقري فتاش دید دو هم تا بعد برداشت شیردی هم ستایش اما آقای مشخم فاطمه امیر خیلی باش صحبت کرد اشتباه متوجه بودی فاطمه بهتر دونه فاها یا نه؟ ها اتفاقا ستایش به دست دیگه ای داشت ایگو مامان من خیلی دوست داشتم مامان من به جایی که بیا و مو سوال پرسه یا من تو زندونی کنه خاص يجي من الخاصم يجي طابنش انا يفكرينا ما انا شو ستارون انا شيء كرمنا خاخا دوم تستو كريشن تكون شيء ستوري لا ما كرما خاص قوليش يعني دراي قم كرئي خايا بس تجي ما نكرر منينا ستوري شيء خامش عادتكم چیزی بین شو هست چه فکر خان یا چی اتفاقا ستایش به همین ناراحتی من اصلا ها خیلی ستایش دونی یه فکر ایشان که فکر کردین یه باشه ستایش هم لج که الان اصلا لج ایشان ده او کار نیخواه اما اصلا لج ایشه خواهی کار بکنه به نظر من تا قضیه بیخ پیدا نکرده و خراب کنید از اون بسر یه سلج ایشای کاره کرد علی میشناسه شخصی نه خیال راحت و نه به خبر لمید از اون بسته دستایش به چیه؟ چند سال دستی هم یو اون خوی بچه چطوری نه ولی از اون بسته من فاطمه مگون طور نیت خیرنه بیا بشون هلا که دستایش میرنه خیرنه بیا ستایش هم میرو بود دوتاشون هم میره ری و ری کنی تا این مشکلی که بینتونه هلا بو بیا بعد کاری شامل اون استان چه ستایش بانگش کتابیا میره تیپ بشینه فاطمه بانگش کتابیا ستایش دنده بیان با هم مشکل چند ای بیا بیا بشی فعلا هلا با هم آشتی کنیم یک کدورت لمونی که عزیزم سه چه سنه خویه سایش همیشه مامان بابا دوست دارن هیچ وقت برخلاف مل تو هیچ کاری نه انجام نیه من ساینده سیانده کنم رو بازم خدا رو شوی مشکل نداری